سید الانبیا یا رسول الله یا رسول الله، ای روح قالوا بلا یا رسول الله یا رسول الله، جلوه کرم کردگار یا رسول الله، جد شاه کربلا یا رسول الله یا رسول الله، شروع فصل شیدایی خدا میدونه بی همتایی، راه نجات دنیایی به در حضرت زهرایی، سیاهی شد سپیدی با نگاه مهربونه، گرفتارم دل من کن أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع، أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد مایه من، اغنیا را بنیا ز فقرا می بخشه، رزق ما را برسا نید و زبان، قبر بی چراغ و بی زائره، زهرای مرضیه یگانه دختر پیغمبر، غمهای عالم رو تو دل انسان میاندازه، آغوش بکشا تا ز باب جبرئیلت آیم حضور خواجه اسرا مدینه، آغوش بکشا تا کنم با چشم گریان گمگشته سادات را پیدا مدینه، آغوش بکشا تا کنار قبر زهرا، شیونه سیاهی شد سپیدی با نگاه مهربونه، گرفتارم دل من کنج دنج آشیونت، محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله، محمد. اینایی که ایستادن با من بخونن، این جلویی ها با من بخونن، ذکر علی علی موقع خوندن من بگو جانم، محمد یا رسول الله. ای رحمت بیکران یا رسول الله یا رسول الله، سلطان کون و مکان یا رسول الله یا رسول الله، صاحب همه ما سبا یا رسول الله یا رسول الله، ای نامد فخر زمان یا رسول الله یا رسول الله، رحمت بی پایانی، رحمت بی پایانی، شرح صفات ایمانی، گرم تواف چشماتم،
تویی که در دل و در جانی، تویی که در دل و در جانی. سلام میدم به تو هر بار تو پایان نمازم، میخوام از طاق ابروهای تو قبله بسازم، میخوام از طاق ابروهای تو قبله بسازم. محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله، محمد. نور کلام تو شد راه سعادت، راه سعادت. جاری شد از چشم تو نور ولایت، نور ولایت. شیخ الائمه خدا تو رو به ما داد، تو رو به ما داد. تو محشر دست توه کار شفاعت، کار شفاعت. رقیع و ریسه میبندی برای تو حرم میسازی، رقیع و ریسه میبندی برای تو حرم میسازی. بعد ظهور واسه صحنه خدا بخواد علم میسازی، خدا بخواد علم میسازی. صداقت از چشای مهربونت ریشه داره، شبیه تو عزیز فاطمه دنیا نداره، شبیه تو عزیز فاطمه دنیا. فدای تو بشم آقا، فدای تو بشم آقا، فدای تو بشم آقا. محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله. یا سید الانبیا یا رسول الله، یا رسول الله. ای روح قالوا بلا یا رسول الله، یا رسول الله. جلوه کرم کردگار یا رسول الله. جد شاه کربلا یا رسول الله، یا رسول الله. شروع فصل شیدایی خدا میدونه بی همتایی، راه نجات دنیایی به در حضرت زهرایی. سیاهی شد سپیدی با نگاه مهربونه، گرفت دارم دل من کنجه شیونه. سیاهی شد سپیدی با نگاه مهربونه، گرفت دارم دل من کنج دنج آشیونت. محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله، محمد. اینایی که ایستادن با من بخونن، این جلویی ها با من بخونن. ذکر علی علی موقع خوندن من بگو جانم. محمد یا رسول الله. ای رحمت بیکران یا رسول الله، یا رسول الله. سکان کون و مکان یا رسول الله، یا رسول الله. صاحب همه ما سبا یا رسول الله، یا رسول الله. ای نامد فخر زمان یا رسول الله، یا رسول الله. تو رحمت بی پایانی، رحمت بی پایانی. شرح صفات ایمانی، گرم تواف چشماتم. تویی که در دل و در جانی، تویی که در دل و در جانی. سلام میدم به تو هر بار تو پایان نمازم، میخوام از طاق ابروهای تو قبله بسازم، میخوام از طاق ابروهای تو قبله
بسازم. محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله، محمد. نور کلام تو شد راه سعادت، راه سعادت جاری شد از چشم تو. نور ولایت، نور ولایت شیخ الائمه خدا تو رو به ما داد، تو رو به ما داد. تو محشر دست توه کار شفاعت، کار شفاعت. رقیع و ریسه میبندی برای تو حرم میسازی، رقیع و ریسه میبندی برای تو حرم میسازی. بعد ظهور واسه صحنه خدا بخواد علم میسازی، خدا بخواد علم میسازی. صداقت از چشای مهربونت ریشه داره، شبیه تو عزیز فاطمه دنیا نداره، شبیه تو عزیز فاطمه دنیا. فدای تو بشم آقا، فدای تو بشم آقا، فدای تو بشم آقا. محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله. یا سید الانبیا یا رسول الله، یا رسول الله. ای روح قالوا بلا یا رسول الله، یا رسول الله. جلوه کرم کردگار یا رسول الله. جد شاه کربلا یا رسول الله، یا رسول الله. شروع فصل شیدایی خدا میدونه بی همتایی، راه نجات دنیایی به در حضرت زهرایی. سیاهی شد سپیدی با نگاه مهربونه، گرفتارم دل من کنجه شیونه. سیاهی شد سپیدی با نگاه مهربونه، گرفتارم دل من کنج دنج آشیونه. محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله، محمد. اینایی که ایستادن با من بخونن، این جلویی ها با من بخونن. ذکر علی علی موقع خوندن من بگو جانم. محمد یا رسول الله، ای رحمت بیکران یا رسول الله. از زنان مؤمنه و متقی و پرهیزگاری بود که روزی پیغمبر اکرم را دعوت کرد و پیغمبر پذیرفت که دعوتش بیاید خانه ام بشر. و وقتی که آمد ام بشر یک تا گوسفند که داشت با اخلاص کامل این گوسفند را سر برید برای پیغمبر و صحابی غذا درست کرد و گوشت درست کرد. و وقتی پیغمبر صلوات الله و سلام علیه با امام علی و چند نفر دیگه از اصحاب که در واقع ایشان غذای کمی تهیه دیده بود و قرار بود که پیغمبر با امام علی علیه السلام بیاید خانه ام بشر، اما بعضی از اصحاب که شنیدن گفتن که پیغمبر فلان جا مهمانه، هوای آبگوشت کردن، اینون بلند شدن آمدن. و داستان این شد که ایشان گوسفندی را که داشت ذبح کرد و برای پیغمبر و اصحابش غذا درست کرد با اخلاص کامل، یعنی با خضوع و خشوعی که داشت و زن مؤمنه‌ای بود. خدای تبارک و تعالی داستان ایه که یهودی‌ها وقتی مسلمان‌ها را مسخره می‌کردن و میگفتن شما به سمت قبله ما نماز می‌خوانید، به سمت بیت المقدس خودتان از خودتان جایگاهی ندارید، پیامبرم انتظار از این می‌کشید که جبرئیل بیاید
و وحی آمد گفت پیامبر ما نگاه های تو را به سمت آسمان و انتظاری های تو را به سمت آسمان میبینیم که تو منتظری که تا قبله عوض بشه. و اونجا بود که در بین نماز جبرائیل آمد و صورت پیغمبر را که به سمت بیت المقدس بود برگردان به سمت کعبه و بهش گفت که از این بعد، یعنی دو رکعت قبلی را که خوانده بود به سمت بیت المقدس بود، دو رکعت بعدی به سمت مکه معظمه شد و از اونجا قبله مسلمانان تغییر یافت و از اون روز به بعد از خانه ام بشر که مسجد ذو قبلتین شد، قبله مسلمانان شد مکه معظمه. و نکته اینجایه که گاهی مثلا یک کسی مانند مادر حضرت مریم سلام الله علیها میگفت که من نظر میکنم که اگه پسرم، طفلی که در بطن دارم اگه پسر بود، نظر معبد بکنم که به خدای تبارک و تعالی خدمت بکنه و مؤمنین خدمت بکنه. و وقتی هم که دختر شد گفت خدایا من نظر کرده بودم با اخلاص کامل ولی این دختر شد، چیکار بکنم الان؟ خلاصه این بود که خدای تبارک و تعالی حضرت مریم را اینقدر بزرگش کرد و او را صدیقه قرار داد. ضرب الله مثلا للذین امرأة فرعون و مریم ابن عمران. خدا مثال میزنه برای کسایی که ایمان داره و ایمان آوردن، زن فرعون را که قبلا هم شاید توضیح دادیم و حضرت مریم را که خدای تبارک و تعالی خواست که با بزرگ کردن حضرت مریم و تقوایی که حضرت مریم داشت، اخلاصی که داشت، ببین جواب هر اخلاص، جواب هر عملی قلبیه. ما با ظاهر نماز سر کار داریم ولی با خضوع و خشوعی که باید در نماز داشته باشیم، در صدقه، در زکات، در رفتار، در عمل، او مهمه. و ایشان خدای تبارک و تعالی اخلاصی را که در مریم دید از بهشت برش غذا می آورد و حضرت عیسی را بهش داد بدونی که ازدواج بکنه و یکی از معجزات خدای تبارک و تعالی فرست کس یکی را و صدا داد که مسلمانان نمیخواهید بیایید بهش برید، بیایید ما را بکشید و جهنم روانه کنید یا من بیام شما را بکشم و جنت نصیبتون بشه. هیچ کس جواب نداد. و حدیث داریم که ان الطیر علی رؤوسهم، همه اصحاب گونه سر را پایین انداخته بودند که پرنده رو سرشون نشسته. امام علی بلند شدن گفتن که من جوابی را میدم. یک دفعه بلند شدن، امام پیامبر فرمودن نه علی جان بشینید. دوباره 3 دفعه شد، بعد دیدن کسی نمیاد، امام علی میخواد در مقابل این عمر بن عبدالود بره. پیامبر قبل از این که امام علی بره وارد میدان بشه، وارد کارزار بشه، امام خودشون سر امام علی گذاشتن و آماده نمودن و گفتن برادر ایمان کلی علی کل کفر، که الان ایمان، کل ایمان در مقابل کل کفر قرار گرفت. میگن که موقعی که امام علی آمد از خیمه آمد بیرون، کل زنهای مدینه دور امام علی را گرفته بودن، چون این امکان می رفت که امام علی برش مشکل پیش بیاد و نتواند طاقت بیاره در مقابل این پهلوان بزرگ. پیامبر فرمود زنها را گفت که زنها راه مسافر را نبندید، بذارید علی بره. و موقعی که امام علی روانه شد، پیامبر برش دعا کرد، آمد در مقابل این قرار گرفت عمر بن عبدالود و معرفی نمودن یکی دیگه. اون گفت که من عمر بن عبدالود هستم. امام علی گفت که قد سمیتنی امی حیدره، این مادرم اسمم حیدر گذاشته. و این در عرب خیلی مهم بوده که یکی بیاد از مادر خودش یادی کنه، یعنی میخواست بگه مادرم صدیقه است، طاهره است و هیچ کس نمیتونه او برابری کنه در پاک دامنی، در عفت، در عصمت. و اینجا جنگ رخ داد. اول اون آمد ضربه زد به امیرالمومنین. امیرالمومنین جوابش داد، ایره دو نیمه کرد که پیامبر فرمود ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین، که این ضربت علی روز خندق از عبادت جن و انس بالاتر است. جن و انس بالاتر است. و
و اینجا امام علی او را رها نمود و یک داستان دیگر هم اینجا مطرح میشه که موقعی که امام علی را به زمین انداخت رو سینه‌اش نشست بیامد جسارت کرد امام علی کنار رفت آب دهان انداخت و جسارت کرد امام علی کنار رفت و شروع کرد کنار رفتن اصحاب همش نگران شدن دلهره پیدا کردن که چرا امام علی را چیز رها کرد چرا این را چیز نکرد نکشت از بین نبرد از پادر نیاورد پیامبر فرمود که ساکت بمانید علی بعد میگرده از خودش سوال میکنه عجله نکنید قضاوت نکنید از خودتون امام علی برگشتن پیامبر سوال کرد چرا علی این کار کرده بود گفت که این را میخواستم به خاطر خدا بکشم ولی موقعی که این جسارت را کرده آب دهان به صورتم انداخته من عصبانیت به من غلبه پیدا کرد و نخواستم در حالت عصبانیت یک کاری کنم که اون کار خالص خداست که سالمی اخلاص عمل ز علی آموز اگر میخوای اخلاص عمل را یاد بگیری از علی یاد بگیری یہ جو پیچھے گزری ہے یہ سب مساجد ہیں اور میدان خندق ہے یہاں پر جنگ خندق وقوع پذیر ہوئی ہے کفار نے 10,000 کے لشکر کے ذریعے حملہ کر دیا اور سارے کفار اس میں شامل تھے اس لیے اسے جنگ احزاب بھی کہا جاتا ہے دو نام ہے اس کے جنگ خندق جنگ احزاب پیغمبر کو علم ہوا کہ کفار مکہ سے چل پڑے ہیں مدینہ پر چڑھائی کرنے کے لیے پیغمبر نے اصحاب سے مشورہ کیا تو اصحابہ اکرام میں سلمان فارسی نے مشورہ دیا کہ ہمارے یہاں یونان میں جب جنگ ہوتی ہے تو ہم اپنے شہر میں رہتے ہیں اور اس کے ارد گرد خندق کھودتے ہیں اور اس کی حفاظت کرتے ہیں اور دشمن تھک جاتا ہے اور میدان سے نکل جاتا ہے اسی بنیاد پر خندق کھودی گئی اور اسی خندق کا واقعہ ہے کہ عمار یاسر کو اس خندق کے دوران پیغمبر نے پیشنگوئی کی تھی کہ آپ کو باغی لوگ قتل کریں گے باغی لوگ شہید کریں گے اس ایک جھگڑا ہوا عمار یاسر کے ایک صحابی سے تو اس نے کہا کہ عمار میں تجھے قتل کر دوں گا روتے ہوئے پیغمبر کی بارگاہ میں حاضر ہوئے کہ اس آدمی نے مجھے کہا کہ میں آپ کو قتل کر دوں گا پیغمبر نے فرمایا نہیں یہ تجھے قتل نہیں کر سکتا تجھے ایک باغی گروہ قتل کرے گا بعد میں عمار یاسر معاویہ کے ذریعے جنگ صفین میں شہید ہوئے اور وہاں جب شہید ہوئے تو لوگوں نے اس حدیث کا تذکرہ کیا اور شام والوں نے کہا کہ ہم حق پر نہیں ہیں کیونکہ پیغمبر نے فرمایا تھا کہ باغی لوگ عمار کو شہید کریں گے لہذا ہم باغی وہ عرض کر رہا تھا کہ اب خندق کھودی گئی حفاظت اس کی شروع ہوئی عمر بن عبد الود اس نے خندق کراس کی اور مدینے میں انٹر ہو آواز دی کہ محمد خود میرے مقابلے میں آؤ یا اپنے کسی قریبی کو بھیجو تو پیغمبر نے فرمایا کہ کون ہے اس کتے کی آواز جو ہے وہ اس کی آواز کو بند کرے اس کی للکار کو بند کرے اور وہاں پر امام علی نے 3 دفعہ لبیک کہا یا رسول اللہ پیغمبر نے بٹھا دیا تیسری دفعہ امام علی کو پیغمبر نے حکم دیا تیار کیا اپنا امامہ پہنایا تلوار ہاتھ میں تھمائی اور روانہ ہونے لگے پیغمبر نے دعا کی کہ خدایا اسلام اب اس وقت کمزور ہے اور اگر آج یہ دشمن ہمارے پر غالب ہو گیا تو اسلام تیرا دین ختم ہو جائے گا لہذا تو علی کی مدد فرما اور امام علی رخصت ہوئے تو مدینے کی خواتین نے گھیرا ڈال لیا رونا شروع کر دیا کہ بہت بڑا پہلوان ہے تو امام علی جائیں گے شاید ان کو مشکل پیش آئے پیغمبر نے فرمایا کہ خواتین سے کہ خواتین آپ جو ہے مسافر کا راستہ نہ روکیں اب امام علی کی ہیں تو امام علی نے اپنا تعارف اس طرح کروایا کہ میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے اور اس نے اپنا تعارف کروایا پھر اس نے کہا کہ اے علی تم واپس چلے جاؤ کیوں کہ گزشتہ زمانے میں تیرے والد کے درمیان میرے درمیان دوستی تھی میں نہیں چاہتا ہوں کہ وہ میں اس کے بیٹے کو قتل کر دوں جو میرا دوست امام علی نے کہا نہیں میں ایسا نہیں کروں گا لیکن یہ کرتا ہوں کہ تو پہلے وار کر اس نے وار کیے امام علی نے اس کی وار کا جواب دیا اب امام علی نے ضربت لگائی اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر دیا پیغمبر نے فرمایا ضربت علی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین اور یہاں پر وہ قتل ہوا اس میں ایک داستان یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ امام علی نے جب اس کے سینے پر چڑھے اس کو قتل کرنے کے لیے تو اس نے جسارت کی بے ادبی کی مولا کی بارگاہ میں اب
बाज़ को हम वो लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते किस अंदाज में बेअदबी की, क्योंकि खुद ऐसा बयान करना भी मुनासिब नहीं है बाज़ का। तो लोग समझ जाते हैं खुद बहुत कि क्या मुराद है बेअदबी से। तो मौला अली इस्लाम ने उसको छोड़ दिया, चलना शुरू कर दिया। जब गुस्सा खत्म हुआ उसको कत्ल किया। असहाब ने सवाल किया, परेशानी का इजहार किया, क्या अली आपने रिस्क लिया? इमाम अली ने कहा जिस खुदा ने मुझे मदद की मेरी और मैंने इसको गिराया, वही खुदा मेरी मदद करेगा, इसलिए मैं नहीं घबराया। और मैंने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि खुदा के लिए मैं उसे कत्ल कर रहा था। और जब उसने जिसारत की तो मेरा जाती गुस्सा उसमें शामिल हो गया था, इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया। जब मेरा गुस्सा ठंडा हुआ तो मैंने उसे अल्लाह के लिए कत्ल कर दिया। तो सादी ने कहा कि अगर अखलास से अमल सीखना चाहते हो तो इमाम अली से सीखो। आपके वो काम जो अल्लाह के लिए होते हैं उनमें अपनी जाती राय, जाती नजरिया, जाती नीयत, जाती रियाकारी उसमें शामिल नहीं होनी चाहिए। खुदाया हमें इस्लाम के शुहदा की सीरत पर चलने की तौफीक अता फरमा, अमीर अल मोमिनीन की सीरत पर चलने की तौफीक अता फरमा। खुदाया तू गफूर रहीम और रहम करने वाला है, करम करने वाला है। जिस तरह अमीर अल मोमिनीन ने बहादुरी दिखाई, हमें भी इस्लाम के लिए बहादुरी दिखाने की तौफीक अता फरमा। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सलावत। حرم میسازی بعد ظهور واسه صحنه، خدا بخواد علم میسازی، خدا بخواد علم میسازی. صداقت از چشای مهربونت ریشه داره، شبیه تو عزیز فاطمه دنیا نداره، شبیه تو عزیز فاطمه دنیا. فدای تو بشم آقا، فدای تو بشم آقا، فدای تو بشم آقا. محمد یا رسول الله، محمد یا رسول الله. نه تنها در مسجد نبی، حتی در خانه خودشم تنها بود. زبان روزه چشم باز کرد، صدا زد همسرم کمی آب برایم بده. این ملعونه که از معاویه علیه اللعنه وعده گرفته بود که اگه حسن ابن علی رو به شهادت برسانی تو رو به عقد یزید در میارم. آب آورد اما آب آمیخته با زهر به امام مجتبی داد. اینقدر زهر زیاد بود بعد از لحظاتی چهره مبارک امام حسن نیلگون گشت، تکه های خون از حلقش بیرون می آمد. اما زینب آمد، چی شده داداشم؟ صدا زد خواهرم بگذارید جعده بیرون برود. چه امام مهربانی حتی نگذاشت یه همسری که قتلشو دست به قتلش زده بود از خانهش بیرون نکرد. گفت برو تا این که دست بقیه به تو نرسد نمیخواهم کشته شوی. این امام مظلوم تکه های جگر در درون تشت کنار ابی عبدالله و زینب کبرا جان دادن. امام حسن و